هر کسی که از توحید گپ زد وهابی است، هر کسی قرآن را ترجمه نمود وهابی است، هر کسی از صحیح البخاری گپ زد وهابی است، هر کسی که احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان کرد وهابی است. اگر تعریف وهابی باشه که قرآن را بخوانی و سنت را بخوانی، پس رسول الله هم قرآن میخواند و حدیث میخواند، صحابه کرام میخواندند، امام صاحب ابو حنیفه رحمت الله علیه قرآن و سنت را میخواند، چون کل کتاب را که ما خوانیم اول علمای فقه حنفی شافعی مالکی حنبلی اول اساسشان چی است؟ قرآن است. و دومش چی است؟ حدیث است. خب حدیث در کجا هست؟ در صحیح البخاری است، در صحیح مسلم است، در ابن ماجه است، در ترمذی است. این کتاب کتاب چی است؟ حدیث. این حال وقتی که یا چیز شدن وهابی شدن، پس زده از یا کی است؟ زده از یا خیلی مسلمان نیست. وقتی کس به قرآن تمسک نکنه، به حدیث تمسک نکنه، از توحید گپ نزنه، او بی خود از دایره شد.